فرداست پرکنده و به فکر پرواز مردمش زیر پای هم میزنن افراد، فقط شک و ترسه که میاد همراه. روزاش تاریک تره از شباش، مسیرها بسته قفل درش. اگه میخوای بمونی زنده باس بزنی به شرفت حراج بزن. یه زخم بشار اگه روحت قریب تر از همه جاست برات خونه، هر لحظه کوچی میشه نزدیک برعکس آرامش که دوره. اینجا خوکا میشن الگو بخور و بخواب، برده شهوت هر شب دعوت میاد برات همک ولی میمونی زنده. تو بی دعوت مهمی اینجا برات یه کسی همه چیز به مو بنده. رو به فناست تو با یه بچه فقط بدین خوش فکر میکنه، فقط همون قضاست. اینجا همه بی سوادن ولی خوندن و نوشتن مشکل نی. دلم آتیشه براشون همینجا پشت میک. معنی زندگی اینجا حسرت فکرهای مریض دائم تو مصرف و همه پی راه حل، ولی بانی منم و قلمه توی دستم همه درای خوشی روم بسته از حتی از خودم. دیگه خستم میگن درخت پاییز و بهونه کرده که نگه دل خوشی نداره از برگ. Beats. خوش اومدی به شهر دردا، جایی که قرار نی برسی به فردا. عدم افسرده چه زنا چه مرداش، آرزوت میشه که بکنی فردا. اینجا شهر پر درده، شهر ساکت ولی پر حرفه. اینجا کسی نمیگیره حقه، پس واسه بقیه میشی بنده. اینجا باز بدوی مثل سکی دنبال پولی که تو کارت یا نقده. اینجا زندگی واسه سخته، سنگ میندازن جلو پای کلاب. اینجا مردم میکشن عذاب، انگار تو کبریم هی میبینیم سراب. اینجا به سوالات نمیدن جواب، کار میکنی واسه یه نون حلال. اینجا کمر پدر چه خم هی لباسشو میده بهت که نشه سرده. روی روزگارم افتاده لکه وقتی خودت باید بکنی قبرت. اینجا آرزوها رو بردن بالا، خونوادت واسه میزنن بالو. کسی نیست بده بهت حالو، کسی نشون نمیده به دارو. از حرف بقیه درد میگیره سرمون، فکر میکنه بزرگ شدی یا پرقو، ولی کسی اینو نمیدونه دوست داری بری با یه چمدون.